خب بسم الله الرحمن الرحیم. چگونه موبایل تان را ریسیت کنین؟ والیوم پایین همراه چی فشار میتین همراه پاور بتن. میبینین که اینی مرحله میه. زمانی که مرحله آمد شما از ولیوم صدای شما رو موبایل رو پایین میکنه، صدا رو پایین میکنه، انتخاب میکنین. اینجا میین در قسمت فکتوری ریسیت و از پاور بتن فشار میتین و انتخاب میکنین. حالا پایین میایین آپشن دوم فکتوری ریسیت را انتخاب میکنین. زمان که انتخاب کردین ریبوت ناو میگوین و شروع میشه مرحله ریبوت. شما میبینین که موبایل کاملا ریسیت شد. شما میتونین از اینجا زبان موبایل تان انتخاب بکنین. انگلیش هست و مراحل بعدیش پیش میبرین. خب میریم یک زبان از اینجا انتخاب میکنیم. انگلیش یونایتد استیتس میگیریم. انگلیش یونایتد استیتس. اوکی. start. yes I agree to all. کلیک میکنیم. اینجا مور گفتن agree. میره اوکی میگیم. skip. وای فای پسورد تایپ میکنیم. پسورد وای فای تانه تایپ میکنین و بعد میین به سیتینگ هاست نکست میگین. زی گزینه انتخاب میکنین نکست. کم وقت میگیره که اینجا میسیج سکیپ میکنین. و بعد از اینکه موبایل شما کاملا صفحهش روشن شد شما میتونید ازش استفاده کنین. باید ایمیل تان وارد کنین، همراه پسورد تان و از اینجا گزینه نکست کلیک کرده میرین تا قسمتی که موبایل شما کاملا صفحهش باز شد شما میتونید ازش استفاده کنین. و این بود مراحل ریسیت کردن موبایل سمسونگ گلگسی و خیلی طریق آسان است. چه کار میکردیم؟ اول پاور بتن همراه ولیوم پایین میکنه، ولیوم صدا رو پایین میکنه، اینا رو همزمان فشار میتین و بعد مراحل فکتوری ریسیت فکتوری ریسیت انتخاب میکردین و بعد میدیدین که ساده موبایل شما به مرحله ریسیت یا
ریبوت میره. ریبوت که رفت، موبایل شما گوگل جیمیل تان رو میخواید تا سیتاپ شود و کاملا به حالت اولی یا قبلی خود بر بگرده. و تشکر از توجهتان.